ما اینجا گریه میکنیم شما رو که میبینیم خیره میکنیم خواهرای ما بیادرهای ما در روی سرکار دیده چرا خانه نداریم اینجا زندگی نداریم از ما کده اقتصاد هیچ کس خراب نیست ما 1000 افغانی نداشتم سرمایه ما نیست این روز برای ما 1000 افغانی داشت بینم اینجا این شو صبح تا عصر 4 بجه طالبان نان نخورده بود شکم به گرسنه با امریکایی ها می جنگن با او اخطار داده پس شما چی شده؟ یا هم یک افغان است تو هم هستی ما هم هستیم افتخارات ما چی شد؟ وقار ما چی شد؟ عزت ما چی شد؟ امروز با امریکایی ها دامنش گرفته ما را امرای دو بچه شرم‌آور است برای ما بسیار خجالت آور شما دلت تاریخ وزدوری را با خود به نام خود ثبت میکنید یا تاریخ افتخاره بانک یا امریکایی از افغانستان برای ما یا را به زور میکشه ما اینجا نمیمانیم امریکا 10 تا از قوی تر شما ما به یا میجنگیم تا وقتی میجنگیم که زنده است ما به تفنگ کنه تنبامی از یار شکست دادیم این جنگ به ایمان و به جذبه و به غیرت میشه هزاران امریکایی و نوکرانشون هم میاریم به اینجا مشغول امنیت هستند ما زیاد ترس و حراس نداریم هزاران تانگای شما یک نفر به نمایندگی شما میبرم تانگای امریکایی بالاتر تکنولوژی که قبضه ما و هزاران ایران شما از پیش کنید ما اجازه نمیتیم که بیت المال افغانستان کسی ببرد و فوج ما تکنولوژی امکانات ما در سطح آسیا پیش شکست نیست ایران ما نگاه میکنیم یک بود یک دریشی یک مرمی رو به کسی اجازه نمیتیم خیانت کنن این فکر نکنن این وسایل و تانگا و چیزا رو به مملکت‌های دیگر ببریم نه مادر ما در 2008 در شادر خود به ما 11 تا مرمی تفنگ آورده بود و چطور بی غیرتی کنم که تفنگ و مرمی خود به دیگران بفروشم پس ما سبا جواز مادر خود چی بکنم؟ یکی مطمئن باشه